خب سلام، بهزاد سیفی هستم. امروز میخوام با تویچ استپ 8 خدمت شما باشم. تو این تویچ میخوام یه رویه کاملا نوعی رو در پیش بگیرم، نو برای خودم. من تو تویچ های قبلی همیشه از روی اسلاید تویچ میدادم، ولی تو این تویچ تصمیم گرفتم برای اولین بار کاملا فی‌البداهه براتون کد بزنم و به جز این صفحه آغاز و پایان خدا نگهدار ما هیچ اسلایدی نخواهیم داشت. خب بریم ببینیم چه میخواییم بزنیم. ما امروز میخواییم در مورد دلیگیت ها صحبت کنیم. دلیگیت ها و یعنی هم در مورد لمدا اکسپرشنز. دلیگیت ها چی هستند؟ دلیگیت در انگلیسی به معنی نمایندگی کردن یا وکالت کردن هست و اسمش روش دیگه میگه نمایندگی یک چیزی یا یک سری چیزها یا یک سری اشخاصی رو کردن. فرض کنید ما نماینده مجلس داریم، نماینده سندیکا داریم. وقتی میگیم یک سندیکای داریم و یک نماینده ای داریم تو سندیکا، یعنی این نماینده نمایندگی میکنه از تمامی آدمایی که عضون تو سندیکا یا نماینده مجلس. فرضاً میگه من نماینده مجلس فلان شهرم، اوکی، اسمن این نماینده داره نمایندگی میکنه از تمام آدمایی که تو اون شهر زندگی میکنن. ما در برنامه نویس هم چیزی به نام دلیگیت داریم، در مفهوم همون نمایندگی کردنه و در زبان برنامه نویسی سی شارپ به این معنیه که ما یک دلیگیتی داریم، یک تعریفی داریم که این تعریفه، این دلیگیت سیگنیچره، متد سیگنیچره داره نمایندگی میکنه از تمامی متدهایی که سیگنیچر مشابه اون داره. خب ما میخوایم حالا اینو روی کد نشون بدیم، ببینیم این دلیگیتر چجوری ما روی کد تعریف میکنیم. خب من اول یک کلاسی بسازم، کلاس پابلیک دلیگیت کلاس، عمدن کلاس رو هم داخل این نامش میذارم، هرچند این کانونشن رایج نیست و استفاده نمیشه، ولی خب داریم پرزنت میکنیم، چیز خاصی نمیخوایم انجام بدیم. ما یک دلیگیت پابلیک داریم. برای اینکه دلیگیت رو تعریف کنیم از کیورد دلیگیت استفاده میکنیم. دوستان اگر دقت کنید من دارم از IDE رایدر استفاده میکنم. IDE رایدر یکی از محصولات جت برینزه که در کنار IDE ویژوال استودیو یکی از خفن ترین IDE های جهان در برای سی شارپ. حالا جت برین برای بقیه زبان های برنامه‌نویسی هم IDE داره، همشون همین شکلن و خب من خیلی با این راحتم و امکانات خیلی قشنگ و جالبی داره و امیدوارم برای شما هم جذاب باشه. خب میخوام دلیگیت رو تعریف کنیم. می‌نویسیم public delegate، اسم delegate. من قبل از اینکه delegate هم رو بنویسم میخوام اول در مورد یک مثال صحبت کنم، یک مثال از دنیای واقعی. ما فرض کنید میخوایم حقوق یک فردی رو محاسبه بکنیم. برای اینکه حقوق شما رو محاسبه کنیم در حد عادی میتونیم یه متد بنویسیم که یه ورودی داشته باشه و این متده با توجه به اینکه این مثلا فرض کنید جونیوره، یه دیولوپر جونیوره یا یه دیولوپر سینیوره، یه بدنه مشخصی داشته باشه و مقدار حقوق اون رو برگردونه. اوکی، حالا ما میخوایم این کار رو بیایم و با مفهوم دلیگیت پیاده سازیش بکنیم، درست؟ در واقع میخوایم چند تا تابع داشته باشیم، هر کدوم از این توابع قراره که محاسبه حقوقی انجام بدن به شیوه های مختلف، ولی همه اینا رو میخوایم بیاریم و زیر چتر یک دلیگیت قرار بدیم. در واقع یک دلیگیتی میخوایم داشته باشیم که نمایندگی همه این توابعی که سیگنیچر مشابه دارن ولی بدنه های نامشابهی دارن رو بکنه. خب
اسم دلیگیتمون رو چی بذاریم؟ مثلا میتونیم بذاریم کلک سالری حالا دلیگیت. اوکی، این اسمشه. گفتیم دلیگیت نمایندگی میکنه از متدها، پس باید بگیم که آیا این پارامتری میگیره نمیگیره، اگر میگیره تایپش چیه، و اگر قرار مقدار بازگشتی برگردونه نوع بازگشتی اون تایپ بازگشتی ریترن این متدمون چیه، در واقع این دلیگیتمون چی هست. خب ما یک محاسبه حقوقی میخوایم انجام بدیم که حقوق رو به تومن فرض کنید برگردونه. اوکی، میشه بس اینت، اینا مثل تعریف یک متد ما میایم و این دلیگیتمون رو تعریف میکنیم، اینت کلک سالری دلیگیت و پرانتز باز اینت حالا آورز. تمام، تعریف دلیگیت ما تمام شد، هیچ بدنه ای نداره، صرفا یک تعریف سیگنیچر. اوکی، الان میخوایم برای این دلیگیتمون یه سری توابعی تعریف کنیم، یک سری توابعی که بتونن در زیر چت، در زیر چتر این دلیگیت قرار بگیرن. من میخوام دو تا تابع، دو تا متد محاسبه سالری رو تعریف کنم، یکی برای یک توسعه دهنده نرم افزار جونیور و یکی برای توسعه دهنده نرم افزار سینیور. پس می نویسم پابلیک، نوع متد هم استاتیک میگیرم چون نمیخوام از کلاسم نمونه سازی انجام بدم. استاتیک. الان میرسیم به مقدار بازگشتی و مقدار بعدش هم مقدار پارامتر ورودی، نوع پارامتر ورودی. گفتیم که اگه میخوایم این متدمون زیر چتر این دلیگیت قرار بگیره حتما باید مقدار بازگشتیش و جنس پارامترش عیناً مشابه این باشه. پس ما حتما باید بگیم int junior developer salary calc. تایپ ورودیمون integer، اسم متغیرمون هیچ اهمیتی نداره، من میتونم بنویسم ours یا میتونم بنویسم x یا هر متغیر دیگری، هیچ اهمیتی نداره. اوکی، به سادگی من مینویسم return و این x هم رو ضرب داره، x هم تعداد ساعت کار کردن در ماهه، 100,000 مینویسم که به درآمدهای ایران هم نزدیک باشه عدده، هرچند یک عدد فرضیه. خب متد دومم رو مینویسم public static int، این بار senior، این هم یه senior دیگه level بالاست، developer salary calc. اسمش رو اینجا می‌نویسم hours، مهم نیست اسمش، مهم نیست، فقط تایپشه که خیلی خیلی اهمیت داره. این بار ریترن میکنم 10 برابر یک توسعه دهنده جونیوره که تازه وارد کار شده. خب اعداد فرضی هم خیلی منطبق بر شرایط بازار ممکنه نباشه. اوکی، این x نیست، hours هم. خب ما دوتا متد ساختیم و یه دلیگیت ساختیم، از کنترل آلت ال استفاده میکنم تا اینا رو برای من کدم رو ریفورمت کنه. اوکی، کدم اصولا ریفورمت هست، منظورم از ریفورمت اینه، فرض کن من چند تا اینتر میزنم، چه میدونم ایکس رو میارم و فاصله میدم، کدم رو بعد ترکیب میکنم، کنترل آلت ال رو که بزنم اینو کاملا برای من مرتب میکنه. خب برگردیم روی برنامه، برنامه هم نه، یک صفحه بلانکیه. خب اول باید از این اوکی، من این کلاسم رو دوست دارم داخل یک نیم سپیسی بذارم. نیم سپیس مای نیم سپیس، اسمش خیلی مهم نیست. دلیگیت دم، دلیگیت
این دلیگت دمو. خیلی خوب. بیایم و از این سالری کلکام استفاده بکنیم. من براتون میخوام یک موردی رو از دنیای واقعی مثال بزنم. تو دنیای واقعی فرض کنید توی شرکتی ما یک نقشی داریم به نام نقش صندوقدار، کسی که صندوق داره، و یک نقشی هم داریم به نام حسابدار، کسی که حساب داره. حسابدار کارش اینه که بیاد مثلا حقوقا رو محاسبه کنه، صندوقدار هم کارش اینه که پرداخت رو انجام بده، یا کسی که چک‌ها رو می‌نویسه. حالا فرض کنیم صندوقدار قراره که این پول رو پرداخت کنه. فرض کنیم چه شرکتی داریم، صندوقدار اصلا براش اهمیتی نداره که شما کی هستید، چقدر حقوق می‌گیرید، جونیور هستید، سینیور هستید. صندوقدار فقط اسم شما رو می‌گیره و نگاه به لیست میکنه، لیستی که از حسابدار تحویل گرفته، و عدد رو میبینه و همین به اندازه همین عدد به شما پول پرداخت میکنه. حسابدارم کاری با پول نداره، کاری با خود اسکناس و پرداخت پول نداره، میاد و آدم ها رو بر اساس اون لولی که هستن حقوقشون رو حساب میکنه و رو کاغذ مینویسه. این دوتا نقش مجزا هستن. میشد اینا رو تلفیق کرد، حسابدار و صندوقدار رو تلفیق کرد، ولی بنا به دلایلی اومدن و این دو نقش رو از هم جدا کردن. در برنامه نویسی هم یکی از کارکردهای دلیگیت اینه که میتونه بیاد و این نقش ها رو چیکار کنه، از همدیگه جدا بکنه. ما میتونیم متد بنویسیم بدون استفاده از دلیگیت برای محاسبه حقوق، ولی بودن دلیگیت یک امکانی رو به ما میده که در جاش میتونیم از این امکان استفاده کنیم و برنامه هامون رو به دنیای واقعی نزدیکتر بکنیم، کد هامون رو بهتر بتونیم منیج کنیم. به عنوان مثال من میخوام از اون دوتا متدم استفاده کنم، از این دلیگیتی که نوشتم استفاده کنم. من میخوام یه متد بنویسم کار این صندوقدار رو انجام بده، در واقع میخواد نمایش بده که یک نفر چقدر حقوق میگیره. یک متدیه نگاره بازگشتی نداره، اسمش هست show salary. دو تا پارامتر میگیره، یکی یه پارامتر اینت که بنداز در واقع میزان ساعت کار کرده اون شخصه، و پارامتر دومش دلیگیته. اسم دلیگیتمون چی بود؟ بریم یه نگاه بکنیم. اسم دلیگیتمون هست calc salary delegate زیر کلاس delegate class. پس می نویسم delegate class calc salary delegate. اوکی؟ حالا یه متغیر هم بهش میدیم، salary delegate. خب همونطور که میبینید این اصلا کاری نداره که این فرد ما نحوه محاسبه حقوقش چیه، فقط میگه ساعت رو بگیر و اون متدی که قراره، هنوز اصلا هیچ آگاهی نداره نسبت به نحوه محاسبه حقوق، اون متدی که قراره حقوق رو محاسبه کنه اون رو هم بگیر. به آسانی این رو میخواد نمایش بده. این salary delegate رو میاریم. این salary delegate اینجا بهش میگیم delegate instance. به این delegate calc salary delegate به این میگیم delegate، در واقع این تایپمون delegate. به این پارامتر میگیم delegate instance، یعنی یک نمونه که از این delegate ساخته شده. خب پس ما console.writeline می نویسیم، salary delegate همون که یک delegate instance هم می نویسیم، و برای اینکه از این به عنوان یک متد بتونیم استفاده کنیم قشنگ پارانتز باز و بسته می زاریم و مقدار اون ساعت کار کرد رو داخلش قرار می دیم. این متد ما قراره که حقوق رو محاسبه کنه و نمایش بده، یعنی خودش محاسبه کار محاسبه رو انجام نمیده، کار محاسبه رو این دلیگیت انجام میده.
خب میخواییم از این استفاده کنیم. ما دوبار میخواییم از این استفاده کنیم، یه بار برای جونیور یه بار برای سینیور. می‌نویسیم show salary. show salary که نوشتیم تعداد ساعت کار کرد، مثلا 178 ساعت در ماه مثلا. و حالا اینجا باید اسم دلیگیت بیاریم، این در واقع یک اسم متد بیاریم. این دلیگیت گفتیم نمایندگی میکنه از یک سری متدهایی، پس ما الان میتونیم اسم هر متدی رو بیاریم. کدوم متدها؟ اون متدهایی که زیر چتر اون دلیگیت هستن. متدهایی که زیر چتر اون دلیگیت هستن. کدوم متدها زیر چتر اون دلیگیت هستن؟ متدهایی که عیناً مشابه تعریف سیگنیچر این باشن، یعنی ورودیشون اینت باشه، پارامتر ورودیشون اینت باشه و مقدار بازگشتشون اینت باشه. یعنی این جونیور دیولپر و سینیور دیولپر سالاری کپ رو میتونیم اینجا ما استفاده بکنیم. یه بار جونیور من باید به چیزشم بنویسم، کلاسشم بنویسم، چون زیر مجموعه این کلاسه. و ببینید من دیگه با اینکه این پارامتر تابع است، من اگر روی کنترل کیو بزنم و داکیومنتشو بیاره، ببینید این یک تابعیه، جونیور دیولپر سالری کلک تابعیه، ولی من اینجا به شکل تابع استفاده نمی کنم، یعنی جلوش پارانتز باز و بسته و مقدار اصلا قرار نمیدم، خود اسم تابع رو پاس میدم. پس یه کارایی دلیگیت اینه که من به کمک دلیگیت ها میتونم یک متد رو به یک متد پاس بدم، یک متد رو تحت یک عنوان یک پارامتر به عنوان یک آرگومان میتونم به یک متد پاس بدم. اینجا من اسم این جونیور دیولپر سالری کلک رو که یک متد هست، این اسم رو به این متد شو سالری پاس دادم. با کمک چی؟ با کمک دلیگیت ها. این هم یکی از فایده های دلیگیت، پاس دادن یک متد. یا چه میدونم مثلا اینجوری لیسته، من میتونم لیستی از چه میدونم چیا داشته باشم، از این delegate class dot، من میتونم یه لیستی داشته باشم از یک سری توابع، یکی مثلا مثل این، یعنی میتونم متغیر درست کنم، یه متغیری درست کنم، یه لیستی درست کنم که اسم یک سری متدهایی رو داخلش نگه داره. به این شکل. حالا کاری با این نداریم. این شو سالری رو نوشتیم، از این یک کپی پیست میگیریم، یه شو سالری دیگه درست میکنیم، این بار بهش میگیم سینیور. خب یه بار جونیور یه بار سینیور ران میکنم، شیفته. خب دو تا عدد من داد، اولیش 17 میلیون 800 هزار تومانه، دومیش هم 178 میلیون تومانه. و این متد شو سالری رو ما جدا کردیم، شو سالریمون صندوقدارمونه، کسی که فقط کار با اعداد داره. ما این دو تا مفهوم رو اومدیم از هم جدا کردیم به کمک دلیگیت ها. میخوایم یه حالت دیگه ای رو ما درست کنیم. فرض کنیم ما یه مید لول یه کارمند مید لول داره، مید لول دیولپر. من اینو نمیخوام به شکل متد بنویسم، مثل این متد درست کنم. من میخوام این رو به شکل لمدا اکسپرشنز نمایش بدم. حالا ممکن بپرسین خب لمدا اکسپرشن چیه؟ البته همه شما هم میدونید لمدا اکسپرشن چیه، ولی خب ما میگیم لمدا اکسپرشن واقعا ممکن بعضیتون اطلاع نداشته باشین. لمدا اکسپرشن چی هست؟ لمدا اکسپرشن خیلی ساده است. بذارین بعد نحوه تعریف کردنش رو بگیم، بعد بگیم که اصلا به چه دردی میخوره. لمدا اکسپرشن یک تابعه، یک متده. شما میتونید به لمدا اکسپرشن رو برداریم بگیم تابع، یک بگیم متد، جفتشون کارکردشون یکیه. تنها تفاوت لمدا اکسپرشن با متدها اینه که لمدا اکسپرشن اسم متد نداره. یعنی اگر ما اینجا یک متدی داریم و این متد ورودی خروجی و اسمی داره، اسمش سینیور دیولپر سالری کلک، ما میتونیم از این لمدا اکسپرشن درست کنیم ولی دیگر اسمی نخواهد داشت. چجوری؟ اینجوری، این پارامتر ورودیش، مثلا اسمش پارامتر ورودیمون، علامت مساوی و بعد
بزرگتر. این علامت خاص لند اکسپرشنه و لند اکسپرشن رو تعریف میکنه. و بعدش هم مقدار بازگشتیمون. مقدار بازگشتیمون چیه؟ میگیم مثلا hours زب داره مثلا، حالا این برای چیز است دیگه، این برای مید لول است. حالا میگیم زب داره 3 زب داره 100,000. فرض میکنیم مید لولمون 3 برابر یک جونیور حقوق میگیره 100,000. خب اینو من مرتب بکنم. اوکی، دوباره این رو من رام میگیرم، این رو من رام میگیرم و ببینیم 53,400,000 این برای لمدا اکسپرشنه. خود این رو، خود این که اسم تابع نداره، فقط بدنه تابع هست، ورودی خروجیش هست، وقتی که من به یک متدی پاس میدم، در واقع انگار یک دلیگیت اینستنس پاس دادم، انگار یک اسم متد پاس دادم، هیچ فرقی با اینا نداره. اینجا اسمش برام مهم نیست، اصلا اهمیتی نداره که اسمش چی باشه، فقط میخوام این کار رو برای من انجام بده. خیلی خب، اینجا من تویچم به پایان میرسه. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. خیلی تشکر میکنم از اینکه تشریف آوردین.